چطورید؟ خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. بچه‌ها می‌خوایم بریم با هم خرید هفتگی رو انجام بدیم. با من همراه باشید تا آخر این ویدیو. قراره بریم یه خرید کلی برای این هفته انجام بدیم. جوشم سلام میکنه. سلام بهونه قشنگم برای زندگی. نومی تیپ گروسری شاپینگ براتون زده. بعد آقا تخمه مرغ داریم، سیب زمینی، پیاز داریم، سس داریم، دیگه همه اینا رو داریم. بعد یخچال رو فول کنیم چون یخچال از ما تحت چیز پاکتر دیگه. و بریم خریدار رو انجام بدیم و تابستونم اومده. بایستا به خورشید سلام کن. وای خدای عجب چشم عینک بردم. عینک اینم دزدیدم گذاشتم تو خونه بر خودم بشه. عینک ندارم تو ماشین. آفتاب روی بوم اومد، پیغام رو پیغام. سوختم ماتحتم آتیش گرفت. اوکی بچه ها یه نبدش کن الان نمیگم. یه بنده خدایی تو اینستا هست سایده به معنای واقعی. وای چقدر گرمه. پیغام رو پیغام اومد، هی نامه پشت نامه، بشنو من از خودمه. وای عجب هواییه. تابستون زیبا. تو پیچی نزنن آب میپاچه رو صورتمون. متد عکاسی جدیدن استارت زدم توی اینستا. خیلی عکسامو دوست دارم، خیلی خوشگله. یه موزیکمون نشه. این ماشین این جیب منه. این همیشه بنزین نداره، من همیشه میگم پول ندارم. چه وضعیتیه به خدا. هرچی پول داری میدیم اینا. این توش خالیه. باور کن. میشه وقتی پیاده میشی کولر خاموش نکنی؟ من خفه میشم. صبح دارم با جوش زدم. اشکال نداره اینا هورمونیه. اینا خدا خفه شدم. خیلی گرمه. تابستونه دیگه خانم، نق نزن. تابستونه. این ماشینه چرا بوق میزن؟ نه ماشین خریدی اندازه کشتی، بعد میخواد از اینجا رد شه. وقتی نگاه کن هر جور اندازه بگی این رد نمیشه. دیروز رفتم آرایشگاه. بعد موهامو کوتاه کردم، یعنی بهش گفتم لایر بزن. بعد یادتونه بهتون گفته بودم حسام که سر رفت تو دوران جنگ و اینا که بود یه ترمونی زدم. آقا برداشته بودم قیچی پیتاژ و اینجا زارت زده بودم. حالا یکم اومده بود پایین‌تر و اینا، مثلا این پایینه. بعد گفت که پیتاژ برات نمی‌کنم، مثلا این زیره رو برات کوتاه میکنم، نوکا رو برات میزنم، با از اینجا مثلا ستیکش میکنه. اوکی آقا. در طول بعد از کلی وقت این آرایشگرم رو دوباره پیداش کرده بودم چون خیلی وقت بود نبود. بعد برگشتم گفتم که آره وای چقدر ناراحت بودم، چقدر ندیدمه، چقدر هیچکی مثل تو موهای من کوتاه نمی‌کنه، اون ماساژ سری که از تو میگیرم کلا از این حرفا. بعد یه چیزایی برام از آرایشگاه قبلی تعریف کرد که چه بلاهای سر این بدبخا بردن. حالا بشینم براتون تعریف کنم. یعنی بیچاره تو حاملگی، یعنی این داستانا براش پیش اومده بود که دیگه از اون آرایشگاه قبلی رفته بود. و هرچی میگفتم آرایشگر منکو میگفتن نیست، خبر ازش نداریم و فلان و اینجا، اصلا هیچ آماری ازش بهم نمیدادن. تا یهو پیداش کردم، تو داشتم راه میرفتم یادم این سالن است، دیگه رفتم و پیداش کردم و اینا. حالا براتون تعریف میکنم. تو این آرایشگاه مثل که این بنده خدا وقتی حامله میشه، خب اینجا طبق قانون
فکر کنم ماه آخره، نمیدونم دقیقا چجوریه قانونش رو نمیدونم. بعد مثل که وقت بعد پولش رو بهش بدن، سر کار نرفته و اینا، بعد مثل که بهش نداده بودن. بعد این حالا اونجا رو کشونده به کورت و این داستانا. بعد حالا جالب اینجاست که چقدر اینا این بیچاره، حالا تو فرض کن حامله باشی زایمان کنی و اینا اذیتت کنن، من جایی باشم پدرشون رو در میارم. بعد یه نفر که مسئول این داستاناست ایرانیه و خیلی من ناراحت شدم و من فکر میکردم خیلی آدم خوبیه، در صورتی که اصلا یه چیزای پشت سر این به من گفت که من گفتم اوکی اینا، چون من وقت غیبت میشه اصلا فقط گوش میدم، وارد بازی نمیشم. بعد الان ولی این اصلا یه چیزایی گفت، چون از یه نفر دیگه هم شنیده بودم که اینجا کار کرده بود، زیرا به اونم زده بودن، کرده بودنش بیرون. دیدم راست میگه 2-3 نفر نمیشه یه چیزی رو بگن، میدونی؟ خیلی براش ناراحت شدم. بعد میگفت که بعدی از وقتی مادر شدم خیلی چیزم رفته بالا، چی بهش میگن، صبر و حوصله‌ام و اینا، و واقعا پیگیری میکنم و توی کورت واقعا امیدوارم برنده بشه، چون خیلی گناه داشت، خیلی دختر خوبیه، خیلی دیگه. خلاصه اینم از این. الانم نوبتمه نظرم دیگه. همین وای قلبم وایساد، داشتیم میرفتیم، بعد من حالا رفته بودم تو فاز موزیک و اینا، یهو نمیدونم یه چیز خورد تو ماشین، از زیر خورد. میگم میخوای تو اینو یه نگاه کن، خیلی صدای بدی داد، یه چیزی نترکیده باشه. ترافیک موندیم، ترافیک بیبی ترافیک. نبنده تا ساعت 8 بیشتر باز نیست. رسیدیم. بازه چه هواییه، هوای نباته. پارکینگ الدیو سرمن. بچه ها بایستین براتون تعریف کنم. وای چه هوای خوشگلیه. از پشت دوربین میگن لیدل، اسمش چیه؟ ما همش میرفتیم مارکس اند اسپنسر یا مثلا تسکو خرید میکردیم، گاهن خریدای خیلی بزرگ که داشتیم میرفتیم ازنا. تا اینکه یه روز خیلی اتفاقی اومدیم اینجا، بعد من قیمت ها و اینا رو دیدم، بعد گفتم چرا مثلا جنس منس و اینا ند حیف این پوست نیست الان این دوتا جوش روش. بعد بکردم گفتم خدای چرا این اینقدر ارزان، تا حالا نیومده بودم و گفتم چرا اینقدر ارزونه و از این داستانا نکنه فکر. بعد تو تلگرام گذاشته بودم و بچه ها گفتن نه اینجا مثل کمپانی آلمانیه. بعد به خاطر همون قیمتاش خیلی خوبه و جنس چیزاش خیلی خوبه، تاریخاش هم طولانیه، یعنی تاریخش زود تموم نمیشه. حال کردم خدایی، فکر میکردم جنسش ممکنه بد باشه ولی خوب بود. خوب ما یاد خدا از توت فرنگی آغاز شد، به چی ختم بشه خدا میدونه. بچه قیمتاش نگاه کنید، خیلی قیمتای خوبی داره. خانم مریضیم. بعد اینجا آکاوادو میخوری؟ آی ناصری آکاوادو میخوری؟ جا این بروجت خوبه، تو بید ناله کن، ناله میکنی آکاوادو میخوری؟ بخور نوش جانت. خانومه حالا تو صورت خوب هست بایی که یه چیز گلنم گفته چون صورتش برو دیگه. سرفه انگور استروبری، این همه آووکادو ما میخوایم چه کار کنیم؟ ناموسن برای کی؟ خب خراب میشه بعد بندازیم دور. خب میگفت ولی تو خونه ای که بخوری، من که نمیخورم. من آخه بچه کم مصرفیم، یه تخم مرغی یه چیزی میخورم روزایی که خودم خونه هستم.
تمام میشه، یا بیرون دارم غذا میخورم. میدونی؟ خاطر همون اینا میمونه خراب میشه. بعد اون موقع این دوستمون خونه هست، دوستمون خورد و خوراکش خیلی زیاده. اصلا چیزی که به درد من میخوره روکته. من روکت کلن با همه چی دوست دارم. من دوست نداشتم سری قبل یه دونه از اینا اومدم بخورم، خیلی سفت بود. حس کردم الان کامپوزیت هم کم نمیشه. جوری نباید گاز نباید بزن. من اینا رو دوست داشتم، ایناش خیلی خوشمزه بود، ترش بود. ببین نصف نیمه که بزرگ بشی اینجوریه ها، یعنی نصف تو ایران بزرگ بشه، نصف بیرون ایران بزرگ شه و اون وسط ها باشی اینجوریه. الان مثلا خیلی چیزا رو نه انگلیسیشو میدونم نه فارسیشو، که مثلا اشتباه میگم، اینجوری است. مثلا دیدی من یه داستانی که دارم که برای همه هم جالبه، اطرافیانم و اینا. مثلا دیدی مثلا بعضیا میگن وای هوس فلان میوه رو کردم فلان. بعد من اصلا اینجوری نیستم، من اصلا هوس چیزی نمیکنم، تهش هوس فلان رستوران فلان جا رو بکنم، یعنی اونم شاید، یعنی اینجوری نیستم که چیزی هوس کنم. من برام جالبه مثلا بعضیا میگن وای امسال ما گوجه باقی نخوردیم. خب نخوردیم، خب اتفاق خاصی نیفتاد. انبه هاش عالیه، دو تا بردار. انبه هاش خیلی خوشمزه بود، خدایی خوشمزه بود. شیرین بود، شیرین ممموز. برو بچ آقا اینو بگیرین، اینو دله امشب اگه میخوای برداشون، تاریخش تا 22 تا پس بردار. اینو بگیرین، بعد از اینا نودل تخم مرغه با این سبزیجات ها و این سس موسا و حالا بستگی به ذائقتون قاطی کنید، مرغ یا گوشتم بهش بزنید، خیلی خوشمزه میشه. بهتون پیشنهاد میکنم. ولی حواستون باشه از این نودلا خواستین درست کنید حتما سوی سس بهش بزنید، چون که اینا خب بی‌مزه است دیگه. سوی سس اون هر چقدر هم نمک و اینا به اینا بزنید خوشمزه نمیشه. با سوی سس باید طعمشو بیارید، میدونیم؟ نه داریم. تاریخش میگذره، تابستون آدم پختنی همچین نمیشه که بشه. اکشن نون ها که میریم، نون همیشه باید از اینا باشه، غنی باشه، غنی سرشار، این من و شما. این سفیدا با اینکه خیلی خوشمزه است خیلی چاق میکنه، پف میاره، پف خانومم پف. الان اینقدر رسید. این سکشنه رو دوست دارم، من نمیدونم چی آدم بخوره. خب فکر کنم اینا چیزای جذابی باشه. نه نیست، همه نیستم. چشور قدیم انقدر هم میخوردم اصلا برام مهم نبود. بعد اینا میگرفتم ساندویچ هم درست میکردم والا. خب پنیر من پنیر رو از این اسموکی ها میخورم. آره اینا خیلی خوشمزه است. 2 عدد از این پنیرها. آره از اونا هم میخورم. آره 2 تا برد. این پنیرای خوشمزه‌ایه، میدونی؟ مثلا عصر که میشه یا آخر شب، مثلا بیشتر من جو میخورم شبا. آره مثلا جو میخورم با گرانولا و شیر و اینا قاطی میکنم میذارم، مثلا برای آخر شب خودم میخورم. بعد چون مثلا نمیخوام پختنی و اینا باشه. بعد گاهن که خیلی ضعف دارم اسنک درست میکنم با این پنیر، خیلی خوشمزه میشه، خیلی چیز جذابی میشه. نون توست. آره نون. بچه اگه اینو هر جا دیدین حتما امتحان کنید.
این طعم اسفناجش خیلی خوشمزه است، این خورچیزش هم خیلی خوشمزه است. میخواد فقط بجوشونینش، آب کشش کنین، یه پارمزان چیز بهش بزنین و بخورین. خیلی چیز عالیه. آره دست درد نکنه. ایناش همه مدلشو داره، فقط روش بخونید که مثلا این سوسیجش اصلا خوشمزه نیست. این دوتا فقط اسفناج و این فورچیز، اصلا فورچیزش که عالیه، یکم یه تیست شور چیزی داره، خیلی باحاله. بریم سر این سکشن. این سکشن نداره این برای عصرا خیلی حال میده چون پروتئین داره، بعد های پروتئینه، خیلی خوشمزه است، شکرش هم کمه. مثلا عصرا بزنید جواب قشنگ میگیرتتون، یا مثلا دیدی یه چیز شیرین هوس میکنی، این خیلی جوابه. قیمتش هم این مثلا من اینا رو که میگیرم چیز میکنم، بعد نصفش رو امروز میکنم، نصفش رو فردا، همش رو یه روز نمیشه، بزن زیر دلت، خیلی سنگینه. اینجا پر از خالیه، هیچی نزد. چرا خالیه؟ پاستا داریم، از اینا داریم. نه دیگه نمیخواد، داریم به خدا داریم، بسه همینا به رضا بخوریم. سسش 2 تا دارم. آره نمیخوام بچه، این سس خیلی خوشمزه است تو پاستا، اینجا بهتون بود گفتم، این خیلی خوشمزه است. لازانیا اگه میخوری، چون من نیستم. اینم خیلی خوشمزه است، این سسه خیلی حرفه‌ایه تو پاستا. نه آره فعلا زدیم تو کار ماکارونی ایرانی، درسته ایران. آقا اینا خیلی جدیدن تو ایران مد شده، بعد اینجا قیمتش رو نگاه. اینا هم است که چوسی جدیده، چوسی تابستون جدید برای هموطنان عزیز در ایران. ولی آره بر تابستون خوبه. خوشم نمیاد بوینگا چه جوری انداختن، انگار اومدی سر چهارراه خرید کن. خب خانومم بریم سراغ اینا. آره فکر کنم این سکشن زمین از اون طرفش بود. چرا احتیاجه؟ یعنی من بچه کم خرجیم، اصلا مدل غذا خوردن من زمین تا آسمون با جنوبالی متفاوته. پول و گوشت دوست داره. سویت کورن چرا؟ بعد روغن هم داریم و بچه ها اینا خیلی خوشمزه است. کوش اینا همیشه استفاده میکنم تو بعضی چیزا، غذا مزه و درسینگا. اینم که گرفتیم. چرا؟ آره مایونز 2 تا بردار، یه سالاد همون نشه. خب کو سس بالزامیک، یه سسای بالزامیکی هست اینجا بود، نمیدونم کجاست. خیلی چیزه کره‌ایه برای رو سالاد یا میوه. میگه سس ماست داریم. اینا هم دهنده ها خیلی کاربردیه بر تو غذا. سالاد نمیدونم میخوام درست کنم یا نه با اینا. نه زیر دندونم درد میگیره. میوه خشک نه، قندش خیلی بالاه. میوه خشک نیست. بچه ها همکنون در مغازه ها. نه گود نه، از اینا خوش است. اینا بر لای ساندویچ
اکچولی نمیخواد، خیلی گوجه داریم، گوجه گنده زیاد داریم. بذار ببینیم اینجا چی داره. اینجا قسمت نونهای فانتزی و اینا قدیم اینا رو میگرفتیم، اینا بعد با کره با یکی از دوستان صبح میزدیم کره مربا، خیلی جواب بود. فلفل دلمه بردارم از اینا لازم میشه. آره براتون مرغ مرغ گرما میخوای از اینا بگیری؟ با چی باید بخوریم با اینا؟ کباب تابه‌ای خوشمزه میشه، خوشمزه. چی؟ بسیار کوچیک‌ترش بعد دیگه همش همین قدیه گنده است. خب پیاز میاز و هویج نداریم. هویج داریم هویج دیشب گرفتید که برای تو زرش پلو امروز استفاده کردم مقداریشو، هنوز مقداریش هست، برای این هفته جواب میده. خب میریم در این لاین. نه اینا دارم، هنوز دارم، خیلی تعداد توش خیلی بود بچه ها. اینو گرفتم مثلا شبا که خیلی گشنم میشه با شیر و کوش گرانولا، نمیدونم کدومه، فکرم از اینا. آره از اینا با عسل، یه چیک عسل میذارم تو مایکروفر، خیلی خوشمزه میشه. میزنم برا بدن دیگه. چیپس میپس دوستمون علاقه شدیدی به تنقلات داره. پفک مقداری همراه با چوسک. خب من خیلی پشیمونم از اینا گرفتم سر قبل، هم تموم نمیشه هم خیلی بدنزن، پر شکره، از ان میده. من ماندم تنها میان قفسه ها یاهای. خب ببینیم اینجا چی میتونیم پیدا کنیم. نه کوکوسون بکنم اینا خوب باشه. بذار امتحان کنیم ببینیم چجوریه. تازه نیست عزیز تو. اینا چیز کره، اینا خوشمزه است. نه همیشه یه رخی داره ولی هیچ وقت چیز نکردم، یعنی خوشم نیومد. همش مزه شکر میده. کیک فقط مال مارکس اند اسپنسر، خدایی چیز حقیقه. اینجا رسید داریم خرید بر مهد کودک میکنیم، خریدامون رو میبینید. خب شکلات برداشتی؟ آقا این شکلات جز بهترین هاست و همینطور این دوتا هر وقت اومدید بردارید، چون یه طعم خواهر و مادر شکلاته. چیزی بهتون میگم، من سال بود شکلات و چیزا شیرین و اینا نمیخورم. بعد از وقتی دارم میخورم، درست حالا یه چند تا جوش موشی هر از گاهی ظاهر میشه، ولی اتفاق که افتاده خیلی وزن کم کردم. یعنی گاهن یه سری چیزا که هست میشه باعث میشه بدن شما بره تو استوپ خیلی قوی.
میدونیم؟ پس نتیجه میگیری وقتی که بدنت میره تو استوب، اون کارایی رو که نمیکردی بکن، اون کارایی رو که میکردی نکن. نه بلکنیم آمده نیست رفیقه بود همه چی اینجوریه. سکشن مورد علاقه آقایون. نه بابا اینا چیزه شرمنده آتیششیر.com. عزیز من رنگ وینزور رو استفاده میکنم. وایسا بس قلمو داره قلموهاش. نه برای آبرنگ و اکریلیک و نمیدونم. این اکریلیک یعنی چی؟ اصلا پیت کار من نیست. چیزی نداره که به درد من بخوره. این برای ترس زدنه. چه خوشگله. LED light pad. چه جاره؟ چنده؟ میگم هلو این چنده؟ 10 پونده. برگام الان لازم ندارم ولی وقتم نمیاد داشته باشم. LED لایت پده روش نقاشی میکشم. بدم کن بابا. همون طرحی که میزنم تموم کنم با رنگ روغن. حالا سیاه قلم بماند. وای اصلا بازیم الهی دورش بگردم. بچه خواهرم عاشق اینه سگای نگهبان. چی؟ باتری به باتری به باتری میخوان. باتری به باتری. ماشینش رو استفاده نیا میکنه همش خاموش میشه. استیک میخوان. به خدا نقرس میگیری. من که اصلا شام نمیخوام. تازه همونم برای تو گفتم. من نمیخورم اصلا. خب بردار بذار بیرون. به خدای همه گوشت قرمز خوب نیست. منم اونم نمیخورم. این بخواد برای روزای دیگه میشه توی یخچال نگه داریم. نه میچلوز. پس بذار برش دارم. گوشت خاره. جانوری گوشت خار در خانه من میزیستد. موجودی گوشت خار در جنگل های آمازون در حال شکار تابه های خود. خوبه؟ آره خوبه. من خونه مامانم اینا هم که بودم یعنی همیشه مامانم همیشه بهم میگفت که بابا پاشو این همه چیز تو یخچال پاشو یه چیزی بردار بخور. چرا هیچی بعد بندگون خدا فکر میکردم مثلا من تعارف دارم مثلا وقتی میرم خونهشون و اینا تعارف ندارم دلم اینجوریه. ولی تنها کسی دو تا خواهرام خیلی خوب منو درک میکنن که یک نه بهم بگن چیزی بخور چون اصلا حال نمیکنم هی تعارفم کنن. دوم مثلا میدونن اصلا چیزی نباید بیارن بذارن جلو. خودم هر وقت هر چیزی عوض کنم یعنی عوض کنم مثلا بگم فلان چیزو داری برام بیاری مثلا اینجوری میارن. یه همچین آدمی هستم. مدلم متفاوت. به سکشن مورد علاقه بنده کریم و چیزهای بس ببینم. این شامپوی سیلک میلک شامپویی داره. من تنها شامپویی که خیلی به موام میسازه این پنتنه. نمیدونم چرا آقا کراستاس و نمیدونم هر چی میزنم تا این مدت خوبه ولی این همیشه رو موام جواب میده. رفیقمون خیلی خوشحاله اسپری پیدا کرده اینجا اونه 70 پنسه بعد خیلی بوش خوبه اصلا. بذار بهتون نشون بدم. خب بوش که تو دوربین نمیره. آره بوش میاد. خیلی پخش بو بالایی داره ولی هم بوش خوبه.
پیشنهاد میشه. وای ولی این لوشن سر قبل گرفتم بو گل محمدی میده، اصلا خوب نیست، خیلی بویه. چیز نداریم ما این شاور جل بیا چیزم میخوایم همونا که باش دستو میشورن ولی برنده نه. برای دست آره هند واش. بیا اینم آها ایناهاش این که 70 پنس نیست. تو میگفتی 70 پنسه. الو یه پونده تازه زن. آها نه ببخشید اشتباه شد، این قیمت اینه. چه جالب. 70 پول پوستش هم نیست. ولی قبلیه که برداشته بودی خیلی بوش بهتر بود و خیلی خفن بود. یعنی این بوش من نمیفهمم ولی قبلیه که برداشته بودی پخش بوش خیلی خوب بود. خمیر دندون که ما اینجا استفاده ای نداریم چون دکتر دندون پزشکمون همیشه برامون یه نمونه هست که اونو همیشه چیز میکنه برامون مینویسه که اونو استفاده کنیم چون که آره پودره چون که چی بهش میگن پیهاش آب دهنمون پایینه بعد باعث میشه دندونامون زود رنگ بگیره. به خاطر همون دکترمون یه خمیر دندون فقط هم تو داروخونه گیر میاد مینویسه که از داروخونه بگیریم. مثلا کلی هر سری برامون مینویسه. یه آقای ایرانی دکتره خیلی خفنه خدایی. دندون عقل منم اونم کاراشو انجام داد که من رفتم جراحی کردم. و اما جینجر شات تو میخوای؟ خودم بهت معرفی کردم حالا میگه تو میخوای؟ 100% میخوام. جینجر شات جز واجبات بچه ها. جینجر شات با زردچوبه اینا خیلی چیز خوبیه. بزنید همیشه اصلا صبح ناشتا یا بعد غذا. ما تو این رستورانی که رفته بودیم داشتیم به این فکر میکردیم این میگوهایی هست که ما میخریم تازه مثلا میگوه کینگ پرونز هم هست. بعد داشتیم اون روز اونجا اینو داشتیم گفتیم ما اگه ما کینگ پرونز میگیریم اینا چی میگیرن که میگوهاشون انقدر دقیقا انقدر. بعد ما کینگ پرونز میگیریم انقدر وقتی میپزیش میشه انقدر همش آبه چیه باید بگیری نه عزیز دو برابر. اوکی. خب این سکشن همون یه دونش هست فقط یه تک دونه ها. رفیقمون دوست داره میگیره میخوره. بنده از چیزای فریزری و این سبکی اصلا خوشم نمیاد و اصلا حال نمی کنم. جز یه بستنیایی اینجا موجود بود، بستنی کوش. آقا یه بستن عزیزم پیداش کردم. آقا این بستنیه مزه بهشت میده. دو سری اومدم نداشته. کلن یه طعم میوه‌ای که داره خیلی حالیه. بعد یه شکلات شدیدی هم توشه. میده کردی؟ آره برداشتم 2 تا برداشتم. از اونا نداشت؟ از اون نه دیگه همینا بود. نه از اون اوناش نه از اونا که چی بود قرمز طوری بود ندیدم حقیقتا. نه کدوم ها رو میگم مثلا آره. اول خریدم خب همونه دیگه. پسته ای نمیخوایم؟ پسته نه من از اون پسته
رو بذار بچه. خب بیام میگم یه دونه از این برداشتم، میگم اینم چیز جالبی بخوره باشه. مثلا شکلاته، حتی همه مزه نوشابه و چری میده. چری داشت ولی نمیدونم چجوریه ها. من چون نگاه کردم شوگرش خیلی کمه. به یه ترولی به این حالت نگاه کن، یه نمونهش هست. میگم یه نمونهش هست. خب میوه‌ایه ولی اون نیست که هم شکلات هم میوه. خواهی بردار، مصرف داریم. آره اینا خوبه. آره 6 تا دونه هست. یا اینا هم میتونیم داشته باشی. نه تو برداشتی؟ نمیخوای دیگه؟ اوکی. بعضیا فیگور شیر خوردن و سلامتی اینا یه روز گرفتن 2 تا از این شیرا برداشت. هنوز داریمش، هنوز خورده نشده. نه دیگه تخم نه نه با من چی کار میخوام با تخم مرغ بکنم؟ چی راجع من فکر کردی؟ والا به خدا 20 تا تخم مرغ تو خونه از یه چیز دیگه برداشته. میگه اینم تا 2 جوله جا داره. آره من بستنی ها رو جا میدم. آره زندگی جذاب‌تر میشه شبا با بستنی. اما این درینکه خب من توی کلیپی تو اینستا دیدم، نخوردم تا حالا از این، ولی میگفت که ایتالیایی بود پسره، میگفت بعد از غذا یه شات از اینا باید باید بخوری. آره جز باجات. میخوری؟ نمیخوره مثلا برای خودش نیام. من تنها و بی کس بدون پایه از اینا چه کنم؟ به خدا من دیگه میتونم به عنوان پیامبری، حالا به جزو ویسکی هایی که میخورم تاثیرش چیز پیامبری بدم. اومدیم دیگه بریم تو لاین حساب کردن، حساب و کتاب. فقط آدم بخوایم بریم تا برسیم اونجا. بدترین قسمت خرید همینه، همین این خیلی عتیق است. کاش اینجا هم از این چیزا داشت که اسکن میکنن. من توی سنسبری و اینا یه اسکنرهای کوچولویی گذاشتن انقدی تو وقتی میری لوگین میشی با اسکنره، بعد دیگه مثلا هرچی همون موقع برمیداری میذاری توی این، همون موقع اسکنش هم میکنی. یه نمیخواد 2 ساعت وایسی، میدی میای بیرون پولشو. ما همیشه یه داستانی داریم به اینجا که میرسیم چیزا رو میچینیم که بخواد بره حساب بشه. مثلا برمیگردیم چی میگیم؟ به هم دیگه میگیم تا حدس میزنیم چند میشه. بعد من همیشه تا الان من درست گفتم، دقیق ترین به قیمت من همیشه گفتم. الان من گفتم 100، بیشتر 100 نمیشه. دوستمون میگه زیر 80 میشه. حالا ببینیم حرف کدوممون درست در میاد. سایتت چه ببینیم بیکاری بازی های بیا که خوب داریم میان. الان 58 شده. بارا رو 100 قشنگ 100 میشه. فکر نکنم 80 فکر نمی کنم چون شد 69. بیا شد 70. تو گفتی تا 80، من گفتم تا 100. خب مثل که جفتمون تر زدیم رفت بالا. 100 رو رد کرد. این سری جفتمون خراب کردیم. فکر نمی کردم آخه چیزی هم نبود. گفتم تا تو میری من الان برمیگردم. فردا روز پدره،
بعد کسی که گل بگیره بر دوستمون، من گفتم همین الان یه گل براش بردارم. چی بردارم؟ کدومش؟ کدوم؟ خودم لیلیوم دوست دارم، ولی لیلیوم حساسیت دارم. اینو بردارم. یه دونم این چیز دیگه. اینو حساب کنم که الان بر سر همین جرم میده. چقدر دیگه رو باید گلم براش خریدم تاز 2 تا. تو خودم بدم میاد یکی یه دسته گل کوچولو برام بیاره، به خاطر هم 2 تا برداشتم. بگذارش بس که گوه خودش. در رو باز کن، شیشه رو بده پایین. شیشه آمو، شیشه رو بده پایین. بیا اینو داشته باش. نه اینا برای تو گرفتم. روز پدر مبارک. 2 تا گل برات خریدم. اوکی متشکرم. بیا گل روز پدر مبارک. بیگ دادی. وای شرجی مام بس شد. روزتون مبارک، ایشالله به شادی سلامتی. نمیدونم همین حرفایی هست به هم میزنن دوست. چی میگن دیگه؟ روزت مبارک. خواهش میکنم. رفتیم خونه یهویی گفتیم سر مسیر رو کج کنیم به سمت ازدا. لباس کار دوستمون میخواد، بریم براش لباس کار بگیریم. لباس کار. این برنده که برای ازدا و تسکو چیز میاره، ببین لباساشو به درد، شلواراش اوکی ولی چیزاش به درد بیرون نمیخوره به نظر من. یا برای لباس کاری، لباس تو خونه‌ای و اینا بیای بگیریم. هم تازه در صورت که مجرد باشی. من همیشه تیشرت لانگامو از اینجا میگیرم، بعد برای تو خونه که مثلا که خودم راحت. خیلی خوشگله. الان تیز کردم برای این، خیلی خوشگله. بعد قیمت رو ببین، یعنی 3 بارم بپوشی بندازیش تو سطل آشغالی تمام، ولی کیفیت. مثلا یه دونش که میخریم، من چون زیاد دوش میگیرم خب قاعدتا لباسم هم هی تون میشورم دیگه. بعد
مثلا قیمت کیفیتش خیلی خوبه. مثلا من یه تیشرت رو شاید 2 بار یا 3 بار در هفته بشورمش، چون هی تکرار میشه بعد مثلا هی اینو میپوشم اونو میپوشم، یه چیزی میریزه روش تا یه لک میشه میندازمش تو مثلا لباسشویی و اینا. با این حال هر تیشرت رو 2 سال من دارم که از اینجا میخرم. خیلی کیفیتش خوبه. تیز کردم برامون دوستمونو گم کردیم. سلام علیکم. لباس کار، آره برای کار خوبه. نخیه بس چه کنم بریم. آره یه سایز بزرگ برداشتم، لارج برداشتم که اینجوری بشه. میخوای برندارم؟ بس ولی خدایی دیگه خوبی بلندم هست. عشقی یه من برای تو روز مادر خریدم. 8 پوند دیگه نالوفی اشکالی حداقل گل بخر، ارزش احساسی داره. بچم کجا بود من روز مادر؟ من برام روز دختر خرید کنی. به تو میگم پسرم. خب دیگه داشته باش پسر خوبی باش. میگم چقدر این سوتیانه رنگش خوشگله. ولی اگه من اینا پوشیدم میاد تو حلقم. چقدر رنگاش خوشگله. چه تابستون است. حالا میخوای اینجوری نگیری جلوتر عزیزان هم با سکشن مورد علاقه من شمع و گل و پروانه همه جمعن. برم اینو ببینم. نگاه کن باربیکیو. اگه حیات داشتیم یه دونه از اینا هم برمی داشتیم یه باربیکیویی به راه کنیم. عاشق اینا هم. یعنی بی صبرانه منتظرم بخوام برم ایران 2 تا از اینا رو بخرم با بچه خواهرم حباب بپاچیم رو هم. تابستون شد و بوگند مردم بلند شد. چرا دوش نمیگیرن؟ رد میذارن یعنی بو. ببین واقعا اگه حس میکنین، جدی میگم، مثلا دوش میگیرین و اینا ولی هنوزم بدنتون بو میده، یه سوپر دراگ اگه تو انگلیسین، حالا اگه آمازون و اینا هم داره اینو سفارش بدین. یه نمون دارم گواه میخورم زنی که لیلی اسمش چیه؟ تو آمازون یه دونه مام داره، بگیرین، گیاهی، آلومینیوم اینا نداره. بعد شما هم میتونین شارژش کنین، انواع اقسام بوهای خیلی قوی داره. بعد وقتی استفاده میکنین یا حالا هر بار که بزنید تا 48 ساعت رو بدنتون اصلا بوش نمیره و فوق‌العاده است. حالا رفتم خونه بهتون نشون میدم، خیلی چیز خفنیه، حتما بگیرین. اگه حس میکنین بو میگیرین استفاده کنین، عالی. بابا چیه همه راه میرن رد بو میذارن. بو آفتاب افتاد روم روی تو راه، خوابم گرفت، روشی چرت میزنن. بایستا اشت او بستر من تو چی میخوای است؟ حالا که افتاره با اینا خونه است آدم باشتش نمیدونست. با یعنی خونه هاشون اینجا. خب تو حلقه پارکینگه که ما اون بالاهایی. من دوست ندارم ترای کنم سنگین پوین، فقط قیافه ای قشنگ نگاه کن، شیطنت از قیافش میبارد چشاش. خورد شدی خدا شاهده. خیلی سنگین. من که یه دونه دارم ولی یه دونه منم سنگینه. نمیخوام، بقای تو گنده است، هر کی به اندازه خودش.
Doors open. بردی چون؟ داره ازم کار میکشه. آها زودی باش. خب من ورزش میکنم، دلیل نمیشه اینا رو بلند کنم. خاله سنگینه. به خدا نمیتونم. خودت بگیر. این خوبه. این سبکه. سبک نیست. چرا؟ دو برابر من. نه آی زدی. نمیگی با سر برم تو فیلم ها ندیدیم یه تقیی میرن. فیلمه. منم راضیم. اینو بهتون نشون بدم. مامه که بهتون گفتم مامه اینه، بعد یه حالت کرمیتور داره اینجوری رول میشه میاد بالا. بعد من بوی عودش یا کوکونات همیشه میگیرم، خیلی بوش خوبه. بعد برندش هم بذار از این براتون بگیرم. اینم از برندش که میتونید سفارش بدید. خودشو یه بار میگیرید، یکم گرونتره ولی اون تویش دیگه هر سری 6 پونده، خیلی ارزونه. میتونید بگیرید. بعد کلی وقت هم داریدش، یعنی اصلا زود تموم نمیشه، 6 ماه قشنگ داریدش. اینه اسکرین بگیرید بچهای خوب، بهت بخرید بزنید بو نگیرید. بعد میدونی اگه مثلا فیلینگ اینجوریه که اوکی زدی مثلا از حالت کرمیش و اینا خوشت نمیاد، یه کمی مثلا سب کنی جذب میشه، بعد روش اسپری پودری اسپری بدن بزن دیگه، محال بو بگیری دیگه. اگه بو میدی دیگه، بعدش بو میدی دیگه، برو دکتر. دیگه برو دکتر، مشکل یه جا دیگه است. خواهی تست کنی؟ منم تیشرت هم تست کنم. نه تست نمیکنم، بعدن تست کنم، واسه هم نمیشه. ببینم خوبه، دقیقا خوبه، شلوار قبلیته. خب ما بریم ما رو جمع کنیم، به کوزتیمون بپردازیم. اینا رو جا بدم و یه فکر به حال شام شبی باشیم. میدونی خانم؟ ایسا اینجوری برم اینا جمع کنم دیگه. بایستم اینا رو جمع کنم تو پول نگرفته، بستنی آب نشده. تا ویدیو دیگه خدافظ. لایک کامنت سابسکرایب هم فراموش نشه. ماچ به کله تک تکتون.